برخلاف اون چیزی که خیلی ها گفتن، توی فیلم مرتد آقای رید به هیچ عنوان نماینده دیدگاه غیر مذهبی نیست. شخصیت آقای رید و دو خواهر مبلغ مذهبی که توی دامش گرفتار میشن نماینده یک تقابل تاریخی و عمیقن که با تحلیل‌های سطحی نمیشه بهش دست پیدا کرد. این ویدیو رو با من همراه باشید تا با موشکافی دقیق ببینیم هسته این درام ترسناک چیه. سلام به کانال سینمازیس، خیلی خوش اومدید. اول فیلم اون مکالماتی که بین آقای رید و خواهر پنگستون و بارنز توی پذیرای خونش شکل میگیره کدهای مهمی داره. دوتا از مهمترین هاش، یکی اینه که آقای رید میره برای پذیرایی چیزی بیاره و اون وقتی برمیگرده میگه به نظر من خیلی خوبه آدم مذهبی باشه و خواهر پنگستون هم میگه خب پس کار ما تمومه، بریم. این یکیش. کد مهم دیگه این که آقای رید از بارنز میپرسه که پدرت چرا فوت کرد و بیماری لوگریک رو میشنوه بیماری بلوبری، یه اشتباه زبانی. این دوتا رو نگه دارین تا یک کد مهم دیگه هم که اینجا داده میشه رو بگم و اون حضور این پروانه است که توجه بارنز رو به خودش جلب میکنه. خب این کدها چرا مهم هستن؟ چون میخوام استدلال کنم که اگه اون دوتا خواهر مبلغ مذهب هستن، آقای رید خود مذهبه. یعنی برخلاف اون چیزی که به نظر میرسه، آقای رید از اون دوتا خواهر به مراتب مذهبی افراطی تر و خشکتریه. رید از طریق زبان کارش رو پیش میبره، مثل اکثر مذاهب که دارای کتاب مقدس هستن، از جمله خود مرمون ها. اون توی صحنه معرفی در جواب پنگستون که داره از ادبیات دینی استفاده میکنه، نسخه پیچیده تر همون ادبیات و زبان رو به کار میبره و بعد کتاب مرمون ها رو که کلی حاشیه نویسی شده رو میکنه تا اون دو نفر رو تحت تاثیر قرار بده. اینجاست که خواهر پنگستون اسم اون رو ستایش‌آمیز تکرار میکنه و معنای جدیدی به اسمش میده. آقای رید، میرزا بخون، آقای اقرا. بعد توی این صحنه آقای رید شروع میکنه به بازی کردن با کلمات، از بازی مونوپولی و موسیقی رادیوهد میرسه به مذاهب و این استدلال که هر کدوم تبلیغ بیشتری دارن به نظر حقیقی تر میرسن. اون داره چه کار میکنه توی این صحنه؟ داره مخاطبش رو با استفاده از زبان گیج میکنه تا اونها رو به اون سمتی که دلش میخواد هل بده. این توی تاریخ مسیحیت بی سابقه نیست. بارنز با شنیدن این حرفا میگه اینا چه ربطی به هم دارن و رید دوباره ادامه میده و هی کلمه پشت کلمه ردیف میکنه. این بمباران اطلاعاتی که رید داره به کار میبره شباهت داره به روش کلیسا توی قرون وسطا. کلیسا اجازه نمیداد انجیل از زبان لاتین به زبان دیگه ترجمه بشه و چون اکثرا زبان لاتین رو نمیدونستن، انجیل تبدیل به یک چیز رازآمیز، تبدیل به یک زبان گیج کننده میشد که باعث میشد واسطه کلیسا و کشیش ها به هیچ عنوان هضم نشه، تا اینکه برای اولین بار مارتین لوتر اون رو به آلمانی ترجمه میکنه و این کارش باعث میشه خشم کلیسای واتیکان برانگیخته بشه، حکم اعدام اون رو بده که البته به خاطر حمایت های شاه آلمان از این خطر نجات پیدا میکنه. جالبه که توی صحنه افتتاحی فیلم این دوتا خواهر درباره همین موضوع تبلیغات با هم حرف میزنن و اتفاقا به ماجرای دین هم ربطش میدن. اینجا که این ارتباط خیلی هم عجیب تره. سایز کاندوم مرتبط میشه به جوزف اسمیت، پایه‌گذار مذهب مرمون ها. اینجا فیلم داره سعی میکنه روی همین ادبیات تاکید بکنه و بگه که آقای رید خیلی فرقی هم با این دوتا خواهر نداره و توی بخش بعدی صحبت هم خواهم گفت اتفاقا نشون میده که آقای رید از اون دوتا به مراتب افراطی تره. قبل اینکه وارد بخش بعدی بشیم باید بگم توی این کانال من فیلم و سریال ها رو از منظری بررسی میکنم که بهمون کمک کنن جهانی رو که روش زندگی میکنیم بهتر درک کنیم. فیلم ها امروز یکی از رسانه های مهم اندیشیدن هستن و چون دارن به جهان ما شکل میدن، فهم این فیلم ها از این منظر به درک زندگی امروز کمک زیادی میکنه. پس میتونین کانال رو سابسکرایب کنین که به ویدیوهای بعدی و قبلی دسترسی داشته باشین. بریم برای ادامه. این پروانه که ازش حرف زدم و پشت این پنجره گیر افتاده مسئله اصلی فیلم رو مشخص میکنه و اون
رهایی از این خونه است که یکم جلوتر میگم این خونه توی این فیلم نماد چیه. بحث آقای رید منتهی میشه به این که اگر میخواین از این خونه برین باید یکی از این دوتا در رو انتخاب کنین، در ایمان یا در کفر. بارنز شروع میکنه به بحث کردن با همون زبان دینی و در ایمان رو انتخاب میکنه و پنگستون میگه باید به اعتقادات صاحبخونه احترام گذاشت و چون آقای رید آدم بی اعتقادیه باید در کفر رو انتخاب کرد. تفاوت این دوتا اینجا مشخص میشه. پنگستون به شواهد توجه میکنه و با واقعیت تصمیم میگیره، اما بارنز توجهی به شواهد نداره و به ایدئال دل بسته. اتفاقا آقای رید از بارنز یه جا میپرسه چطور هنوز باور دارین که همسر من تو این خونه هست، با اینکه دیدی من شمع بلوبری سوزوندم، با اینکه گفتم اینجا موبایل آنتن نداره، چرا به شواهد توجه ندارین؟ و جواب اینه که اونها ترجیح میدن خانم رید وجود داشته باشه و آقای رید اون متجاوزی که همه شواهد نشون میدن هست نباشه، چون این خیال امن‌تره. وقتی این دوتا از در ایمان خارج میشن به یک زیرزمین میرسن که راه به جایی نداره. بارنز به دوستش میگه ما باید باهاش بحث کنیم، برتری ما تو بحث کردنه، که اشتباهش هم همینه که میخواد توی زمین آقای رید بازی کنه. این خونه نماد مذهب و زبان مذهبیه، اون پروانه نماد روح و آزادیه که توی این خونه گیر افتاده. این خونه چرا نماد مذهبه؟ چون آقای رید دقیقاً همون کارهایی رو میکنه که نهاد مذهب یا کلیسا انجام میده. تو اون زیرزمین معجزه رو میکنه، نوید زندگی پس از مرگ میده و بعد میبینیم توی زیرزمین پایینتر زنهایی رو حبس کرده و در تجربه نزدیک مرگ نگه داشته. یعنی اون مرد سالاری آمیخته با مذهب رو میبینیم که سرکوب تاریخی زنها رو توی کارنامش داره. همچنین مذهب به عنوان یک سیستم کنترل که خیلی واضح ازش صحبت میشه. همه این کارها هم از شهوت آقای رید برای کنترل ایجاد میشه. پس این مشابهت ها داره نشون میده که این خونه خودش عین مذهبه. نگاه کنین این اتاق با این چینش نیمکت و اون تریبون خودش چقدر شبیه کلیساست. اما آیا این فیلم داره میگه که ورود به مذهب کار خطرناکیه؟ بریم این مسئله رو بررسی کنیم. در طول فیلم بیرون از خونه طوفانیه. این پروانه اگر توی اون شب بیرون بره طوفان نابودش میکنه. این خواهرها هم به نوعی همین وضعیت رو دارن. بیرون برف و بورانه و وسیله اونها هم دوچرخ است. پس آرامش درون خونه با طوفان بیرون خونه ایجاد یک تعارض میکنه. این رو اینجا نگه دارین، بریم به همون زیرزمین، به لحظه بعد از معجزه. آقای رید از این لحظه به بعد اسم خواهرها رو متفاوت میگه. به بارنز میگه خواهر بی و به پنگستون میگه خواهر پی. به نوعی اینجا دوباره داره مسئله زبان مطرح میشه. اگر رید این نقد رو به مذهب داره که دیگران رو کنترل میکنه، به این معنا نیست که طرفدار آزادیه، بلکه به این معنیه که اون میخواد خودش دیگران رو کنترل کنه، مذهب خودش رو داشته باشه، زبان خودش رو داشته باشه، نمیخواد از زبانی که مال دیگران استفاده کنه. برای همین برای اون دوتا خودش اسم انتخاب میکنه. این یعنی تمایل به کنترل به واسطه زبان. بعد از معجزه بارنز اشتباه میکنه و باز با زبانی که رید توی اون استاده شروع میکنه به استدلال که این کاری که کردیم معجزه نبود و من خودم یک تجربه نزدیک به مرگ داشتم و این همون بود. اینجا آقای رید دوباره داره شروع میکنه با کلمات اونها رو گیج کردن. اشاره میکنه به یکی از ویژگی‌های مهم زبان. میگه اون چیزی که تو داری درباره تجربت میگی خاطره‌ای از همینطور میتونم تا صبح این کلمه خاطره رو تکرار کنم، خاطره‌ای از چیزی که تو میگی تجربه کردی. این ویژگی مهم زبانه. یعنی زبان که قرار بود ما رو به حقیقت نزدیک بکنه، به رسوندن منظورمون نزدیک بکنه، وقتی گرفتارش میشیم ما رو تو خودش حبس میکنه. مثلا من اگه بخوام درخت رو برای کسی که تا حالا درخت ندیده توضیح بدم، از یک کلمه به کلمه دیگه میافتم و به بیرون از این کلمات راهی ندارم مگه اینکه دست طرف رو بگیرم، پیش یک درخت ببرم، پوسته درخت رو کاری کنم لمس بکنه، شاخه ها و برگ هاش رو ببینه. اینجوری میتونه درخت رو متوجه بشه. یعنی زبان اجازه نمیده که به بیرون از خودش بریم مگه اینکه به واسطه یک اکت غیر زبانی، یک تجربه مستقیم
به حقیقت یا به اون عین بیرونی برسیم. حالا مذاهبی هم که دارای کتاب مقدس هستند به نوعی ما رو توی این زنجیره بیپایان کلمات گرفتار میکنن و به جای اینکه ما رو به حقیقت نزدیک بکنن ما رو اسیر خودشون میکنن. میگن تا اینجا حلاله، از اینجا به بعد حروم. این کار اینطوری باشه خیره، اگر اینطوری باشه تبدیل به شر میشه. این گناه، اون گناه نیست. این آدما صالحن و اونایی که بیرون این چارچوب قرار میگیرن مفسدن و باید با اونها جنگید یا فلان حکم رو براشون اجرا کرد. و یه عالم حکم دیگه که انقدر ما رو گرفتار میکنن که ما یادمون میره که در واقع مذهب برای ساختن یک زندگی انسانیه، نه اینکه زندگی میلیون ها انسان فدای اون بشه. کاری که خود آقای رید میکنه، چندین زن رو اسیر گرفته و معلوم نیست چند تا رو کشته. برای همین خونه اون با این همه تمثال و اشکال و وسایل مذهبی نمادی میشه برای مذهبی که به دنبال کنترل، نه آزادی. این ماکت از خونه و عروسک‌های چوبی دوتا خواهر هم به خوبی این نکته رو برجسته میکنن. اگر نفهمیم مذهب صرفاً یک وسیله برای تعالی زندگی و اسیر اون بمونی، داری خودت رو بیشتر و بیشتر از حقیقت و زندگی محروم میکنی. اما فیلم نسبت به زبان و مذهب رویکرد مطلق نداره و این یکی از نقاط قوتشه. همونطور که گفتم هیاهوی طوفان آرامش اولیه این خونه رو برجسته میکنه. پس یه رویکرد غیر مطلق به دین داره میگه دین مثل زبان دارای کار کرده. ما زبان رو احتیاج داریم برای ارتباط، اما باید بدونیم زبان صرفاً یک وسیله است، نه هدف. همین زبان عامل نجات پنگستون میشه، چرا که یک جمله اون زن عجیبی که پیامبر دروغینه کلید حل معما رو بهش میده. اون جمله‌ای که زن عجیب از خودش به متن آقای رید اضافه کرده: اینها واقعی نیستن. از اینجا پنگستون به شواهد و چیزهایی که خودش فهمیده اتکا میکنه و کل معما رو متوجه میشه. همچنین جمله‌ای که پنگستون برای دعا میگه موضع فیلم رو معلوم میکنه. اینکه دعا هیچ تأثیر در سرنوشت ما نداره، اما زیبا نیست این کار که برای همدیگه دعا کنیم. به نوعی داره در مورد درک شخصی خودش از دین که درک مهرآمیزی هم هست صحبت میکنه و همین باعث رهاییش از اون خونه میشه توی نماهایی که طبیعت بیرون رو مثل بهشت به تصویر کشیده و این پروانه، این روح آزادی که همراهش از اون خونه بیرون میاد و دقیقه‌ای بعد ناپدید میشه. پس فیلم داره یک موضع میانه نسبت به مذهب میگیره. میگه مذهب مثل زبان میتونه توی زندگی ما کارکرد داشته باشه. حتی امروز برای یه عده‌ای میتونه به عنوان یک مأمن در طوفان‌های زندگیشون عمل بکنه. اما اگر این مذهب تبدیل بشه به هدف، تبدیل بشه به یک چارچوبی که با اون آدم‌ها رو تبدیل به تقسیم بندی به خیر و شر بکنیم، دیگه ما توی زندان این مذهب گرفتار میشیم و راهمون به حقیقت سد میشه. نظر شما چیه درباره این حرفا، درباره فیلم؟ نظرتون رو لطفاً با من در میون بگذارید. من از شما چیزی یاد میگیرم. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.